کلید تمرین 27. 1. چنانچه خورشید در پشت کوه فرو رود، هوا تاریک خواهد شد. اگر خورشید در پشت کوه فرو رفته بود، هوا تاریک می شد. 2. اگر کار روزانه دهقانان به پایان برسد، سفرعلی به ده خود باز خواهد گشت. چنانچه کار روزانه دهقانان به پایان رسیده بود، سفرعلی به ده خود باز می گشت. 3. چنانچه سنگ از کوه فرو بریزد، راه آهن را مسدود خواهد کرد. اگر سنگ از کوه فرو می ریخت، راه آهن مسدود می شد. 4. اگر خطری در پیش باشد، راننده قطار ترمز را خواهد کشید. چنانچه خطری در پیش بود، راننده قطار ترمز را می کشید. 5. چنانچه سفرعلی در جستجوی چاره‌ای باشد، می تواند جان مسافران را نجات دهد. اگر سفرعلی در جستجوی چاره‌ای بود، می توانست جان مسافران را نجات دهد. 6. اگر او به تماشای قطار برود، صورت بشاش مسافران را خواهد دید. چنانچه او به تماشای قطار می رفت، صورت بشاش مسافران را می دید. 7. چنانچه راننده قطار ترمز را نکشد، قطار از حرکت باز نخواهد ایستاد. اگر راننده قطار ترمز را نکشیده بود، قطار از حرکت باز نمی ایستاد. 8. اگر سفرعلی فانوس نداشته باشد، راه او روشن نخواهد بود. چنانچه سفرعلی فانوس نداشت، راه او روشن نبود. 9. چنانچه سفرعلی مشعل را بالا نگاه ندارد، راننده قطار آتش را نخواهد دید. اگر سفرعلی مشعل را بالا نگاه نداشته بود، راننده قطار آتش را نمیدید. 10. اگر راننده قطار آتش را ببیند، خواهد دانست که خطری در پیش است. چنانچه راننده قطار آتش را دیده بود، می دانست که خطری در پیش است.